بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد، اینک ما درس‌های خود را دوام می‌دهیم به عون الله سبحانه و تعالی از کتاب الاربعون النوویه. درس امروزی ما حدیث 16 می باشد، آنجا که صاحب کتاب می فرماید الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب. رواه البخاري. نعم، یعنی روایت میکنن از ابو هریره رضی الله عنه که مرد از پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم خواهش کرده، گفت مرا پند بده، من نصیحت کنم. گفت او صلی الله علیه و آله و سلم در جواب گفت غضب نکن. پس آن بارها تکرار نمود، یعنی همون کس با تکرار به تکرار گفت که مرا یگان نصیحت بده، پند بده. او صلی الله علیه و آله و سلم در هر باری که او مرا نصیحت و پند بده میگفت، پیغمبر صلی الله علیه و سلم چی میگفت؟ میگفت که غضب نکن. این حدیث را بخاری روایت کرده است. این بود یعنی درس امروزی ما. الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب. رواه البخاري. نكتفي، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا، والحمد لله رب العالمين.